مقداد ابن عمر معروف به مقداد ابن اسود با چهره گندمگون و قامتی بلند و ورزیده از یاران شجاع و نجیب پیامبر بود. او در تمام جنگ های پیامبر شرکت کرد. پیامبر خدا مقداد را یکی از 4 نفری برشمرد که بهشت شیفته دیدار آنان است. مقداد بعد از شهادت پیامبر در صراط مستقیم ماند و حق ولایت علی ابن ابی طالب را به رسمیت شناخت و مخالفت خود را بدون ترس و ملاحظه با شجاعت تمام با ابوبکر آشکارا اعلام کرد. مقداد مطیع‌ترین یار امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب است. او از معدود کسانی است که بر پیکر مطهر زهرای طاهره علیها السلام نماز خواند. مقداد با خلافت ابوبکر و عمر و همچنین عثمان مخالفت کرد و با سخنرانی شکوهمندی در مسجد مدینه این مخالفت را علناً اعلام کرد. مقداد از آغاز ثروتمند بود. او وصیت کرد 36,000 درهم از داراییش را به حسن و حسین علیه السلام بدهند. مقداد تیراندازی بسیار ماهر و کارآزموده بود. او 7th مسلمان بود که به رسول خدا ایمان آورد. مقداد بسیار هوشیار و آماده رزم بود، به گونه ای که هرگاه در مدینه کوچکترین سر و صدایی شنیده می شد، مقداد در یک چشم برهم زدن بر پشت اسبش می پرید و شمشیر هندی بسیار برنده خود را از غلاف کشیده و بلا فاصله خود را به درب خانه پیامبر می رساند و جلوی در می ایستاد تا هر گونه خطر و تهدیدی را از پیامبر دفع کند. مقداد بعد از حمزه عموی گرامی پیامبر که از خاندان بنی هاشم بود، اولین کسی بود که اسب خود را در راه خدا و رسول خدا به حرکت درآورد، به گونه ای که در جنگ بدر مقداد تنها مسلمان رزمنده سوار بر اسب بود و چنان مهارتی در جنگ همراه با اسب داشت که وقتی با اسب خود سبحه به لشکر دشمن میتاخت، واقعا غیر قابل کنترل بود و دشمن را کلافه میکرد. در جنگ بعد بسیاری از مسلمانان از لشکر مشرکین ترسیده و روحیه خود را از دست داده بودند. مقداد با مشاهده روحیه ضعیف سپاهیان اسلام به میان لشکریان رفت و فریاد الله اکبر سر داد و با صدای بلند، طوری که همه لشکریان خودی و حتی لشکریان دشمن صدای او را بشنوند، فریاد زد: ای رسول خدا، به فرمان خداوند عمل کن که ما مطیع فرمان او و در کنار تو هستیم. اگر فرمان دهی که در دل آتش برویم و یا با پای برهنه در بیابانی پر از خار و خاشاک بدویم، به خدا قسم که لحظه ای درنگ نخواهیم کرد. ما مانند قوم بنی اسرائیل نیستیم که پیامبرمون را تنها در مقابل دشمن رها کنیم. ما در کنار تو و برای پروردگار جانفشانی خواهیم کرد. این سخنان مقداد چنان طوفانی به پا کرد و چنان شوری در بین سپاهیان پیامبر جاری کرد که چهره پیامبر گلگون شد و آثار شادی و رضایت در صورت رسول خدا نمایان شد. مسلمانان در جنگ بدر به واسطه دلاوری ها و جانفشانی هایی که انجام دادند پیروز شدند.
در جنگ احد نیز وقتی همه پا به فرار گذاشتند، عده‌ای معدود از جمله علی علیه السلام، مقداد، ابودجانه، عبدالله ابن مسعود، نصیبه و چند تن دیگر پیامبر را به سختی به جای امنی در کوه منتقل نمودند. بعد از شهادت پیامبر، مقداد به دفعات شمشیر به دست خود را به خانه امیر مؤمنان علی علیه السلام می رساند و می گفت یا علی، اگر هیچ کس تو را یاری نکند، من فرمانبر و فدایی شما هستم و در حمایت از شما با جانم یاریتان خواهم کرد. وقتی عمر برای گرفتن بیعت برای ابوبکر به خانه امام علی حمله کرد، مقداد و چند نفر دیگر در آنجا حضور داشتند. مقداد چنان آماده و مسلح و دست بر قبضه شمشیر داشت که با کوچکترین اشاره حضرت علی درگیری خونینی در آنجا به وقوع می پیوست. مقداد و زبیر و چند تن دیگر از یاران امام علی آماده جهاد و شهادت بودند، اما مقداد و دیگر یاران امام از سوی امام مأمور به سکوت بودند. برای مقداد تحمل این صحنه بسیار سخت بود که مولایش را کشان کشان به مسجد میبرند تا به زور از او بیعت بگیرند. مقداد خطاب به امام علی گفت یا علی، به خدا قسم اگر فرمان دهی با شمشیر به این نابکاران حمله میکنم و خونشان را میریزم. اما امام فرمود چنین نکنید، صلاح نیست، بلکه به مسجد بروید و در حضور مسلمانان و خلیفه درباره آنچه از پیامبر خدا در مورد من و خلافت مسلمین شنیده اید برای مردم بازگو کنید. و مقداد چنین کرد. موضع حق گرایانه مقداد تا آخر ادامه داشت و حتی با عثمان خلیفه سوم نیز مخالفت نمود. مقداد بعد از عمری جهاد و هجرت و مقاومت در سال 33 هجری در سن 70 سالگی در جرف منطقه‌ای در اطراف مدینه از دنیا رفت. پیکر او را به مدینه آوردند و طبق وصیتش عمار بر او نماز خواند و سپس در بقیع به خاک سپرده شد. روحش شاد و نامش جاودان باد. پاینده و عزیز باشید.